سلام، اگه تازه به پیج من اومدین اینجا راجع به دنیای مینیمالیست صحبت میکنم. امروز میخوام لباسای زمستونی راحتی که تو خونه میپوشم و انقدر کم کنم تا تو یه دونه کشو جا بشه. چون متوجه شدم برای لباسای گرم و راحت خونگی زمستونی حدود 4 یا 5 دست برام کافیه. من دوست دارم لباسامو مرتب و به این مدلی که میبینین داخل کشو بچینم. اما حجم بالای لباس ها باعث میشه نتونم یک لباس رو از لابلای بقیه لباس ها راحت در بیارم و از اون سخت‌تر گذاشتن همون لباس سر جاش هست. برای من سیستم سازی و راحتی کارها از هر چیزی مهمتره و تا میتونم همه چی رو ساده میکنم. یکی از کارهایی که من از اول فصل سرما انجام دادم این بود که هر لباسی رو که می پوشیدم و ازش خوشم نمی اومد یا توش راحت نبودم یا حس خوبی که باید به هم میداد و به هم نمیداد در انتهای کشو قرار می دادم و به این ترتیب در طول 1.5 ماه که از زمستون گذشته لباسهایی که من کمتر می پوشم و یا دوستشون ندارم و یا به هر دلیلی نمیخوام نگهشون دارم و کم کاربرد هستن به انتهای کشوی من آروم آروم اضافه شد. پس الان به راحتی من میتونم لباسایی که نمیخوام جدا کنم. کافیه فقط لباسای انتهای هر ردیف رو یه چک کنم و اگه مطمئن بودم درشون بیارم و بذارم توی باکسی که برای لباسای اهدایی دارم. و به این ترتیب من 5 دست لباس دارم که برای حدود 3 ماه فصل سرما برای من کافیه. لباسایی که بهشون خیلی علاقه دارم و از پوشیدن هر کدومشون لذت میبرم و به راحتی اونها رو ور میدارم و سر جاشون میذارم. امیدوارم شما هم مثل من 2 تا 3 دقیقه وقت بذارین و یکی از کشوهاتون رو همینقدر خلوت کنید.